شکار. دوستان سلام. آقا این قطعنامه پارلمان اروپا عینه یه گوله آتیش افتاده تو هوای ولایت، همینجوری جلز و بلز و سوز و گدازه که از حلق مهرهای ریز و درشت نظام فوران میکنه. دیروز دایناسور نمایش جمعه رو گفتیم، حالا نوبت افخم الملوکه. سخنگوی وزارت امور خارجه گفت تصویب قطعنامه پارلمان اروپا در خصوص راهبرد روابط با ایران و تمرکز بر وضعیت حقوق بشر بیپایه، مردود و غیر قابل پذیرش است. خانم افخم افسود دولت‌های اروپایی در موضعی قرار ندارند که با معیارهای دوگانه و منفعت جویانه برخوردهای گزینشی و نجات پرستانه با واقعیت نوین صحنه جهانی برای بقیه دنیا تعیین تکلیف کنند. خودمونی این افخم الملوک کابینه شیخ فری هم خودش یه پا انتری نژاده ها. سلسله اعصابش طوری به ارتعاش افتاده که لبخند بنفش شیخ فری رو پاک فراموش کرده. بابا پس چی شد اعتدال؟ تو که اینو بگی اون وقت سردار سرتشتک نقدی چی بگه؟ اتحادیه اروپا از چهارپایان بدتر هستن. در قطعنامه میگویند حق ندارید اعدام کنید و میگویند بیایند در ایران دفتر بزنند. شما غلط میکنید که در ایران دفتر بزنید. آقا سیدنی کجاست بیاد به این یابو علفی دهنه بزنه؟ جان پای بساط زرخوریه. گرفتم. راستی صحبت چارپا شد، خب واکنش چارپایان ولایت درباره این قطعنامه رو هم ببینیم. نمازگزاران هم در اعتراض به این اقدام با برپایی تظاهرات قطعنامه ای را در محکومیت این اقدام اروپا تصویب کردند. اینا خودشون بزرگترین ناقضای حقوق بشر هستن و حقی ندارن که راجع به کشور ما اظهار نظر بکنن. پس با این حساب همشون محاربن نه؟ اگه اینطوره خب پای پیاده بلند شید بریم استراسبورگ، بعد اعضای پارلمان اروپا رو بیارید تو نمایش جمعتون به فتوای عظما حد بزنید. فکر کنم اینجوری میتونید راحت حق ناقضین حقوق بشر رو کف دستشون بزنید. اگه دنیا دست من بود، راستی که خیلی خفم بود، بهترین لباس دنیا عبا عمامه من بود. سناد بده آش، به همین خیال باش. حالا این خبرنگار زرقامی نشان ضربه خورده ولایت رو ببینید که میاد طرفداری کرواتی سیدنی رو به رخ بکشه، منتها کلمه لغ میزنه. هرچند قبل از رأی گیری در مقابل سیل سخنرانی های ضد ایرانی و حجم انبوه جملات مغرضانه، تعداد انگشت شماری از نمایندگان این پارلمان از واقعیت هایی گفتند که معمولا صداشون به جایی نمیرسه. اگر درباره موضوعات مطرح فقط به ایران انتقاد می شود، بایستی پرونده سایر کشورها هم در اینجا بررسی شود. خب سیدعلی میسوزه دیگه. دیگه این همه پول خرج چرب کردن سیبیل این جماعت کردیم، اما تنخط صداشون هم به جایی نمیرسه. نتیجهش میشه قطعنامه حقوق بشر و قطعنامه پارلمان اروپا و باقی بزبیاری های ولایت. ببین یه صدا خفه کن ببند رو امامت سیدعلی، چون هرچی بیشتر جیغ و داد کنی معلومه که ضرباتی که داری نوش جان میکنی کاری تره. از ما گفتن آرزومه آرزومه که یه روز بگن که تحریما تمومه، نبینم مزه زهری تو گلومه. آرزومه آرزومه رو خوردم آخر بی اراده، آخه مصیبتم خیلی زیاده، آخه مصیبتم خیلی زیاده. چند وقتی خالی شده بادم، یک ولی فقیه بی ارادم،
یک ولی فقیه بی ارادم. آرزومه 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 باز به چرخن همه ی سامتی فروش هم. آرزومه ببینم بمب اتم رو توی دستام، ببینم بمب اتم رو توی دستام. هر جوری که فکر کنی ذلیلم، خوردم به خنس خیلی علیلم. پیکوسه میریزه زهر ماری، میگیره از من یابو سواری. آرزومه آرزومه